سلام، امیر رحمانی هستم، مدرس مهارت‌های ارتباطی. امروزه یکی از عوامل موفقیت داشتن دانش و مهارت در حوزه ارتباط می باشد. تحقیقات نشون داده فردی موفقه در ارتباطات که از یک فرمول تکراری استفاده نکنه. امروزه متد رفتارشناسی دیسک به ما این امکان رو میده، این ابزار به ما کمک میکنه تا رفتارها رو بشناسیم، مدل و تیپ های رفتاری رو بشناسیم. به کمک معتبرترین تستی که داره این متد به ما کمک میکنه نقاط ضعف و قوت خودمون رو بشناسیم، ویژگی‌های رفتاری و صفات رفتاری خودمون و دیگران رو بشناسیم و این امکان رو به ما میده که چطور با یک فرد